در دو تا استراکچر این لاینیر که بسیار مشهور هستن سرشون بحث میکنیم. یکی گراف است و دیگری تری. گراف یک ساختار داده است که از مجموعه گره و ارتباطات ساخته شده است و برای نشان دادن رابطه واقعی بین اشیاء استفاده می شود. و در این دو تا استراکچر دو تا با هم دیگر متصل هستند. یک نود میتونه به چندین نود متصل شود و یا به یک نود متصل شود. یک مثال واقعی از این سوشال میدیا است که در سوشال میدیا یک نفر میتونه چندین دوست داشته باشه و یک دوست داشته باشه. و اینکه اینجا نمیشه یک مثال بزرگ براتون نشون بدم و حداقل لکسی ان شاء الله میبینیم تا اینکه مفهوم شود. اینجا مثلا احمد با سلیم و حسیب فرند است و حسیب باز با احمد امین فرند است. حالا امین پس دوباره با شهاب فرند است. البته شهاب با احمد و سلیم با احمد و امین فرند است و سلیم باز با احمد فرند است چون که اینجا فرند است. حالا ما میخوایم امین برای ما به لیست میاره. خب کامنت میکنم. بله دقیقاً احمد با یا و شهاب با دو تا فرند است و سلیم هم با امین هم با شهاب. تری یک نوع خاص از گراف است که ساختار سلسله مراتبی دارد. در تری یک روت وجود دارد که شاخه ها به روت وصل هستند. مثال فایل سیستم در کامپیوتر و یا موبایل، دی ام یا دام در HTML و یا کامپوننت ها در فلاتر. برای این یک کلاس ایجاد میکنیم. این کلاس نام شده نود. حالا گراف با نود هاست. پس نود ها با هم متصل هستند. اینجا برای روت یک ولیو تعیین میکنیم که اینتیجر میگذاریم و به سمت چپ راست میتونه که رشد بکنه. روت ایجاد میکنیم قیمت یک میگذاریم که همون ولیو یک است و حالا سمت چپ دو میگذاریم و سمت راست هم سه میگذاریم و حالا روت سمت چپ در سمت چپ یک مقدار دیگه رشد میکنه میشه 4. حالا کد ران میکنیم. اینجا نشون میده 4 2 1. حالا به شکل است 4 و 2 در سمت چپ رشد دارن و چون که یک دانه اینجا رشد کرده و یک دانه دیگه سمت چپ داخل خودش رشد کرده و سمت راست فقط 3 داره. به خاطر از اینکه دیتا رو درست استفاده بکنیم و حل مشکل درست انجام بدیم نیاز به الگوریتم داریم. روی الگوریتم ان شاء الله بحث خواهد شد.